جایی انگار دیگه همه چی سر جاش نیست، یه جایی که دیگه بعد چی کار کنم، دستم به چی میرسه، چی منو میتونه محکم نگه داره. آدمای مختلف عقیده‌های مختلفی دارن. من کاری به نوع عقیده‌ای که ما داریم نداریم، اما این موضوع چون برای خودم اتفاق افتاد، حالا به قول دوستان و این ایونت شاید رفتم سراغ کسایی که اومدن این زمین گرده رو نشون دادن و آدم‌هایی که تو زندگیشون بالا و پایینای عجیب و چند برابر چیزی که من تجربه کردم داشتن، اما انگار سفت و محکم بودن. سوال این بود که چی اونا رو محکم نگه می‌داره توی اتفاقات. خیلی چیزا میتونه که وسط زندگی ما باشه، پایه و اساس زندگی ما باشه، اما میبینیم که چقدر متغیره. یه چیزی حتی به محکمی پدر و مادر یه وقتی نیستن، یه جای دیگه انگار اون استحکام وجود نداره. حتی مثلا فرزند، دوست، اینا انگار اون جاهایی نیستن که توی زندگی محکمن. پس چه چیزی هست که میشه توی زندگی داشته باشیش و محکم ببرد جلو و خیالت راحت باشه که اون هست و همیشه دوباره بهش برگردی؟ از این به بعد میخوام چند تا داستان بگم. این داستان ها واقعیه و من خیلی ازشون یاد گرفتم و امیدوارم که برای شما لذت بخش باشه. آره اول بریم قبلی. نمیدونم این آقا رو میشناسین یا نه؟ کیا میشناسن؟ یه تعداد کمی. یه پرانتز کوچولو باز کنم، چند نفر اون آقای خاوری رو میشناسیم یا آقای شهرام جزایری و اینا رو؟ خیلی آره هم. آقای اصغر قنچی، ایشون بنیانگذار کارخونه کامیونسازی ماک بودن، برند ایران کاور رو داشتن و پدر کامیونسازی بودن تو ایران. زندگیشون خیلی بالا و پایینای جالبی داره، از اینکه توی کارگاهی بودن کار میکردن، یه کامیونایی تولید میکردن. بعد آقای رضا نیازمند خدا بیامرزشون از سازمان گسترش زمان قبل از انقلاب میان میگن اصغر تو استعداد داری، میای کامیون بسازی؟ میگه بله قربان میام و اگه میشه نگاه کنین میاد و شروع میکنه و بزرگ میشه و بعد شاید بزرگترین کارخونه خاورمیانه میشه تو زمینه تولید ماشین‌های سنگین و بعد انقلاب میشه و کارخونه‌اش رو ازش میگیرن. حالا اینکه چرا و چجوریشو کاری ندارم، اما میخوام بگم داستان زندگی بالا پایینه. کاری لطفاً اون تیکش زوم نکنید. و بعد زمان جنگ تانکبرهایی که ما داشتیم دود میکردن و وقتی که میخواستن تانک رو با اون تانکبرها یه جای دیگه ببرن، از این دودش دشمن میفهمیده و میزده. بعد آقای قنچی میره میگه که من میتونم اینا رو درست کنم. شما حساب کنین همون جایی که یا همون سیستمی که شاید خیلی هم باهات مهربون نبوده و تو میری وای میسی، میگه من اینا رو باید تعویض موتور کنیم که دودش رفع شه. بعد اونا میگن ما الان پول نداریم، میگه من پول دارم، من خودم میارم اینا رو درست میکنم که این اتفاق نیفته. و بعد تا آخر زندگیش احتمالاً اگه اصغر قنچی میرفت وی او ای و بی بی سی و اینا و بعد داد و بیداد میکرد ما بیشتر میشناختیمش، ولی زندگیش اونجوری که خودش دلش میخواست نبود. اصغر قنچی زندگیشو اونجوری ساخت که خودش دلش میخواست. فکر کنم 2 سال پیش فوت کرد و تا لحظه آخر 89 سالگی توی اون کارگاهش کار میکرد و یکی آخر عمرش ازش میپرسه که مثلا اصغر شما بازنشسته نمیشی؟ میگه بازنشسته مال اون آدمایی ان که رفتن زیر خاک، هر وقت رفتی زیر خاک بازنشسته ای، ما که الان داریم حال میکنیم. چه جوری میشه تو این بالا و پایین ها بعد این آدم اینقدر محکم سفت سر جاش وایساده؟ یه روزی روزگار بهش کمک کرده، رضا نیازمند اومده و بهش امکانات دادن و شده یه کارخونه بزرگ. یه روز دیگه روزگار باهاش همراه نبوده و شده یه کارگاه کوچیک و خیلی چیزا رو ازش گرفتن. چی محکم نگهش داشته؟ اینایی که من میخوام بگم برداشتای خودمه از چیزایی که درباره این آدما خوندم و دیدم. یه جمله ای آقای اصغر قنچی داره، میگه که هر کدوم آدما رو که یاد بدی اوستا بشن، 10 نفر دستشون نون بخورن، دیگه از این بهتر تو دنیا چه کاری میشه کرد؟ این دقیقاً جمله اصغر قنچیه. حرف من اینه که فرقی نمیکنه، آره یه روزی دنیا برام خوبه، یه روزی دنیا برام خوب نیست، اما این جمله رو میتونم زندگیش کنم. مهم نیست که جمله کوتاه یا بزرگه، مهم اینه که من چقدر باورش دارم و کجاها محکم پای اون جمله وای میسم، هر چقدر که میتونم. به یه تعبیری ما سنگ قبرمون خیلی بزرگ نیست احتمالاً، خیلی آرامگاهی بزرگی نداریم، تش می نویسن روش پدری دلسوز و نمیدونم همسری مهربان، ولی حتی همین 4 تا کلمه رو زندگی کردن، مثلا یه 80 سال زندگی یک پارچه تا یه حدودی میخواد تا این جمله اونجا بشینه.
یه جمله دیگر رو میخوام بگم. ایشونو میشناسین احتمالا، از برندی که کنارشون هست میشناسین، آقای حاج آقا پایداری، بنیانگذار برند میهن و بستنی میهن. باز نمیدونم چقدر داستان زندگیشون رو میدونین. این چیزی که میخوام تعریف کنم از یکی از افرادی که باشون کار کردن شنیدم که خب ایشون دور میدون آزادی دوچرخه داشتن و بستنی میفروختن، یعنی کارگری بود، بستنی فروش بودن. بعد میگه که ایشون بستنی‌های پاکو میفروخته و اونجا دور میدون آزادی یکی از همشهریاشون میاد میگه که منم دارم بستنی تولید میکنم، میشه بستنی منم بفروشی؟ میگه نه بابا، من بستنی خوب دارم میفروشم. میگه نه، بستنی منم بفروش. میگه باشه، مثلا 8 تا کارتون بستنی پاک دارم، 2 تا کارتون هم بستنی تو رو میذارم. میگه حاج آقا پایداری تعریف میکنه یه روز من وایستاده بودم کنار میدون آزادی، یه شورلتی اومد و شیک و اینا و گفت 2 تا بستنی بده. 2 تا بستنی بهش دادم، از همون بستنی‌های فامیلمون که گفته بود اینا رو بفروش. و اون بستنی رو خورد، یه خورده خورد، انداخت، گفت لعنت بر پدر و مادر کسی که این بستنی رو تولید کرد. میگه آقا پایداری گفت این فامیل ما بودم، پدر و مادرشون میشناختم، اعصابم به هم ریخت، می‌خواستم برم با یارو دعوا کنم برای چی فوش میدی، حالا بستنیش خوب نبود. ولی اون لحظه فکر کردم که خب من دلم میخواد یه جوری کار کنم، و این جمله براش مونده، من دلم میخواد یه جوری کار کنم که کیفیتش یه جوری باشه که بگن خدا پدر مادرش رو بیامرزه. و همین الان همین دوستی که باشون کار میکنه میگه این موضوع براش خیلی مهمه. همین الان فیلمای آقای پایداری رو ببینین، از کیفیت صحبت میکنه. جملهش خیلی جمله ساده ای، هممون شنیدیم، اما یکی اینجوری اینو انتخاب کرده که اینجوری زندگی میکنم که بگن خدا پدر مادرش رو بیامرزه هر کی این بستنی رو بخوره. و نمیدونم میدونین یا نه، کیفیت بستنی میهن که ما راحت استفادهش میکنیم تقریبا جزو 10 تا برند برتر دنیاست. بریم سراغ یه قصه دیگه. توران خانم رو نمیدونم میشناسین یا نه. کیا توران خانم رو میشناسن؟ آره بازم کمه. توران خانم مادرشون اگه اشتباه نکنم آلمانی یا اتریشی بودن و ایشون خارج از ایران درس میخوندن و زمان جنگ بوسنی و هرزگوین میرن که خدمت کنن، مثلا پشت جبهه یا به اون جنگ زده ها، و صحنه های جنگ رو میبینه و حالش بد میشه و بعد میگه که من باید یه کاری بکنم، انتخابم اینه که یه جوری یه کاری بکنم و بعد توی دنیا صلح رو به وجود بیارم. و یه جمله ای رو توران خانم زندگی کرده که صلح را از کودکی باید آموخت. همین جمله خاص توران خانومه که صلح را از کودکی باید آموخت و زندگیش در راستای اینه که به بچه‌ها صلح رو آموزش بده. توران خانم قبل از انقلاب یه مدرسه‌ای رو به نام مدرسه فرهاد راه اندازی میکنه. چرا مدرسه فرهاد؟ اونم یه جمله دیگه‌ای پشت این اسم مدرسه فرهاده. برادر توران خانم که اسمش فرهاد بوده توی حادثه‌ای به رحمت خدا میره و بعد یه جمله‌ای رو از مادرش نقل میکنه توران خانم که شاید این جمله رو شنیده باشید که غم بزرگ تو تبدیل کن به کار بزرگ. و غم بزرگی از دست دادن برادرش رو تبدیل میکنه به کار بزرگ مدرسه فرهاد که توی اون مدرسه فرهاد که حالا شاید امروز خیلی ایده جدیدی باشه ولی اون زمان واقعا ایده عجیب غریبی بوده که بچه‌ها با بازی یاد بگیرن، بچه‌ها نمره نداشته باشن، بچه‌ها با هم رقابت نکنن و یاد بگیرن که میشه با هم یه کاری کرد. مدرسه فرهاد رشد میکنه، کلی آدم میان توش، مدرسه مختلط بوده و بعد از انقلاب مدرسه جمع میشه و بعد یه اتفاق بدی برای توران خانم میفته، چیزی که ساختی ادامه پیدا نمیکنه. اما شاید ما الان میگیم ای بابا چرا، ولی توران خانم اینطوری فکر نکرد، چون توران خانم دنبال جنگیدن نبود، دنبال این بوده که صلح رو تو دنیا بیاره و صلح رو از کودکی باید آورد. اتفاق بعدی که میفته اینه که پسر خودش اگه اشتباه نکنم یه پسر 3-4 ساله داشته، اونم طی یه حادثه‌ای فوت میکنه و دوباره اون جمله‌ای که غم بزرگ تو تبدیل کن به کار بزرگ. اون کار بزرگ بعدی ایجاد یه فرهنگنامه‌ایه برای بچه‌ها، فرهنگنامه‌ای که خود بچه‌ها می‌نویسنش و همیشه بچه‌ها رو جمع میکنن، بچه‌ها میان خودشون می‌نویسن و بچه‌های دیگه از مدرسه‌های دیگه که البته به آخر عمرشون قد نداد. 2 تا جمله رو توران خانم حداقل با تجربه بررسی که من کردم که ازشون یاد بگیرم زندگی کردن. یکی غم بزرگ تو تبدیل کن به کار بزرگ و یکیش این که صلح را باید از کودکی آموخت.
باز این خانم رو نمیدونم میشناسین یا نه، خانم سعیده قدس، باز یه تعداد محدودی میشناسن. خانم سعیده قدس بنیانگذار مؤسسه محکن، احتمالاً محک رو میشناسین، مرکز حمایت از کودکان سرطانی. خانم سعیده قدس وقتی که کودک خودشون 2 سالشون بوده، دخترشون که خدا رو شکر الان زندن، دخترشون سرطان میگیره و ایشون درگیر مسئله سرطان دختر خودشون میشن و حالا یه ویدیویی توی تد دارن که راجع به این موضوع صحبت میکنن که خیلی جذابه، توصیه میکنم حتما ببینید، خیلی توش یادگیری وجود داره. بعد از اینکه از اون ماجرا در میان به این فکر میکنن که خب این اتفاق فقط برای من نیست، برای خیلی آدمای دیگه هم هست و یه جمله ای رو بازیشون زندگی میکنن که تو اون ویدیو اگه ببینین هست، اینکه هیچ کودک سرطانی در ایران بر اثر فقر نباید بمیره. مریضی ممکنه از بین ببره ولی بر اساس فقر نباید بمیره. و زندگی خانم سعیده قدس میشه ساختن جایی که الان واقعا همین جمله محقق شده و این جمله وجود داره. و آخرین کسی که میخوام راجبش صحبت کنم، آقای ایشونو میشناسین؟ چند نفر هستن همه رو میشناسین؟ بهروز فردوس، پارسال به رحمت خدا رفتن. آقای بهروز فردوس ماموت رو راه اندازی کردن که یه زمانی فقط مثلا چند صد نفر بودن، برای کامیونت های که پشتش یخچال داره شروع کردن و بعد خیلی گسترده تر شده. الان ماموت یه گروه صنعتیه، کما اینکه میهن یه گروه صنعتیه. میهن فقط بستنی نیست، 30,000 نفر الان توی میهن دارن کار میکنن. یه آدمی که با چرخ دستی کنار میدون آزادی میفروخته با این جمله‌ای که کاری میکنم که هر کسی محصولات منو مصرف کنه بگه خدا پدر مادرش رو بیامرزه، الان 30,000 نفر دارن اونجا کار میکنن. ماموت هم عدد دقیقش الان خاطرم نیست ولی تعداد چند 10,000 نفر فکر میکنم باشه. آقای بهروز فردوس هم شروع میکنن به ساختن این کامیون ها و بزرگ میشه. چیزی که من باز از یکی از مدیرایی که باشون کار میکنه شنیدم این بود که زمانی که ایشون به رحمت خدا میرن همین سال گذشته، توی کارخونهشون توی کردان خب همه جمع میشن برای اون مراسم. یکی از پسراشون میره پشت میکروفون، بعد میگه که من میدونم اگه بابام الان اینجا بود چی میگفت. اون جمله‌ای که بابام میگفت خیلی برام روشنه توی این شرایطی که انگار نداریمش و همه چیز به هم ریخته. بعد میگه من نمیگم، با برادرم هم هماهنگ نکردم، میدونم برادرم میاد انقدر روشنه که همون جمله رو میگه. بعد برادرش میاد میگه که بابام اگه بود قطعا همینو میگفت، قوی باش، با قدرت ادامه بده. گفت هر وقت هر چیزی که به هم میریخت بابای من میگفت قوی باش، با قدرت ادامه بده. و بعد جالبش اینه که آقای بهروز فردوس تو از حدود 50 سالگی تا زمانی که به رحمت خدا رفتن 5 بار سرطان میگیرن و درمان میشن و خودشون میرن دنبال درمانش. یه خاطره که ازشون نقل کردن این بود که برای درمانشون میرن آلمان، چون آلمان درس خونده بودن، برگشتن ایران. بعد میگن کاری نمیتونیم بکنیم، مثلا شما 3-4 ماه دیگه فوت میکنی. یه پزشکی فلان گوشه آلمان هست داره روی کاری کار میکنه، شاید اون بتونه شما رو درمان کنه. بعد میگن خود آقای فردوس میاد گوشی رو برمیداره، زنگ میزنه مطب اون دکتره، با کلی پیگیری منشیش رو صحبت میکنه، میگه من وقت میخوام بیام. منشیش میگه که مثلا ما 5 ماه دیگه وقت میتونیم بدیم. میگه من میمیرم تا 5 ماه دیگه، من الان میخوام بیام. بعد منشی گوشی رو قطع میکنه. بعد ایشون سوار ماشین میشه، همونجا حرکت میکنه به یه شهر دیگه تو آلمان و بعد میره یکی از جاهایی که درمان شده همین اتفاق بوده. همه این کاری که بهروز فردوس کرده از ساختن ماموت، حالا اینا هر کدوم اینا یه مستنداتی راجبش وجود داره و میتونین ببینین، به نظرم واقعا ارزش دیدن داره تک تک اینا. مسئولین دولتی، آقای نعمتزاده مدیر عامل بانک صادرات هم تو اون ویدیو صحبت میکنن، میگن آقا این اصلا یه آدم عجیبی بود، انقدر با همت بود، انقدر خسته نمیشد، انقدر میرفت جلو که ما گفتیم باید یه جوری کمکش کنیم. خود آقای پایداری میهن که الان دیدیم و من ازشون گفتم که ایشون همین الان نمیدونم سنشون بالاست، نمیدونم دقیقاً چند سالشونه، همین هفته پیش با یکی از مدیراشون صحبت میکردم، میگفت هر روز هم جمعه ها مثلا از 6 صبح سر کاره،
بعد آقای پایداری تو اون ویدیو راجع به آقای فردوس میگه من نمیدونم این چجوری کار میکرد، یه آدم عجیبی بود، این چقدر کار میکرد، چجوری اینقدر خسته نمیشه. میخوام بگم که جدای از هر چیز من از این زاویه میخوام نگاه کنم که این آدما انگار یه جایی توی زندگیشون یک جمله‌ای براشون شده مبنا، شده ستون، شده مرکز، که هر وقت هر چی شد برمیگردم ببینم اون جمله رو چجوری باید تو این موقعیت زندگی کنم و اون جمله میتونه ما رو حفظ کنه. جمله قرار نیست یه چیز عجیب و غریبی باشه که از فضا اومده. یه جمله دیگه که از یه دوستی من دیدم که توی دفترشون زده بودن این بود که یه مصرع شعر بود که طریقی بهتر از مهر و وفا نیست. جدای از هر ایدئولوژی و هر نگاه و هر فضایی، من فکر میکنم که ما آدما خوبه که یه جمله هایی داشته باشیم، یه جمله هایی داشته باشیم که میدونیم این قرار محور زندگیمون باشه. یه جمله هایی داشته باشیم که بدونیم که وقتی که فرصتمون تموم شد و قرار شد که دیگه از دنیا بریم، اگه اون جمله رو روی سنگ قبرمون بنویسن خیلی واقعیه، ما اون جمله رو توی مواقع مختلف زندگیش کردیم و اون جمله میتونه یه جای محکمی باشه که هیچ چیزی خرابش نمیکنه. خیلی ممنون. مرسی.